خیلی زحمت کشید تا به اینجا رسید. برکت باشه. ممنونم. مرسی. پرویز جان تو اگر نبودی من چنین روزی رو اصلا نمیدیدم. من کاری نکردم. هر کاری کرد خودش کرد. نه بابا تو کاری نکردی. پدری کردی براش. بله دست شما درد نکنه. خیلی خوشگله. خوشگله. یه دونه رو میذاشت خودم بخرم دیگه. دیگه کادوی منه دیگه. اصلا. الهام جون نظر چیه؟ چجوریه؟ جالبه. فقط من از این سلطنتیش خیلی خوشم نمیاد. خیلی خوشگله. میخندی. سلیقه تو نیست. یه ذره زیادی لاکچری یعنی اسم کنم. چه اشکالی داره؟ یه همچین مطبی خوب دیگه. یه همچین میز و صندلی میطلب. البته درست میگه آره. همچین مطبی واقعا. حافظ تو این چند وقت من و بابا ذوق داشتیم که تو بیای نزدیکمون. حالا شاید منم همکارت شدم. تو بخوای همکار من بشی یا بیای بر دل بابات اینو بگو بابا. تو بابایی هستی چقدر تو بابا تو دوست داری. اینجوری حداقل بیشتر میبینم. واقعا هیچ وقت فکر نمی کردم که بیام توی همچین مطبی کار کنم. خیلی به نظرم خیلی از حد تصوراتم بالاتره. اه آره. تصوراتت چی بوده؟ دیگه حالا برام. من برم دیگه. کجا؟ درمونگاه؟ آره. ما بری کن اون درمونگاه درب و داغونه دیگه. داری میای اینجا دیگه. چه رفتنی چه اومدنی. نگاه جان ما با هم حرف زده بودیم دیگه. گفتم من سه روز در هفته میام اینجا بقیه‌اش هم درمونگاه میمونم. نمیتونم همینجوری ولشون کنم بیام که. گفتم سه روز در هفته میام. حافظ جان راست میگه نگار دیگه. سه سال تو اون دهکور زندگی میکردی. من درکش میکنم اونجا رو نمیخواد ول کنه. یادته؟ یه سال بعد از طرح هم بازم تو روستا موندم. آره خوب یادمه طفلک رعنا. مریضی نگار باید شد اونجا رو ول کنم. بچه هم داشت دست میرفت. وای دورت جون. خلاصه دایی اون روزا من خیلی کار میکردم. خسته و کوفته بودم. هر لحظه ممکن بود یه بلای سر مجیزان بیارم. ولی بعدا فکر کردم من دینم رو ادا کردم. بگه برای چی؟ بله دایی شما درست میگی ولی من نمیتونم به همین راحتی اون درمونگاه ول کنم به خاطر اینکه کسی نیست بزنه جای من. کسی نیست هست. اینجا تنها جایی که تو رو به عنوان یه پزشک تثبیت میکنه. بله دایی جون ما از این حرفا بهش زیاد زدیم ولی اصرار داره میگه نمیدونم من میرم اونجا حس میکنم آدم بهتری هستم و حس بهتری دارم. یعنی چی؟ من نمیگم که این میگه. یعنی من وقتی اینجا مطلب دارم آدم بدی هستم. الهام کارش این حرفای منو همیشه بعد ترجمه میکنه. یعنی چی؟ خلاص خودت میدونی. اینجا را دست نده. چشم. ببین حافظ جان داییت راست میگه. شما جوونین بعد آیندهتون الان بسازین. ببین خواهر من اگه بیاد اینجا و جدی واسه کار کنه سرش هم حسابی شروع میشه. خدا کنه. دایی جان من اونجا هم جدی کار میکنم. شما که در جریان هستین دیگه. من میخوام بهت بگم اینجا موقعیت چجوریه. تو جوان ترین پزشک این کلینیک. من دلم میخواد منو سربلند کنی همین. بله چشم دایی. حالا اگه اجازه بدین من برم دیگه. حالا که امروز رو نرو درمونگا. نه اگه یه اجازه بدن من میرم و برمیگردم. شب میبینم تو. ببخش دایی. خداحافظ. حافظ جان یه دقیقه صبر کن ببینم. بله مامان جان. مامان جان امشب که باید سر حال باشی داری میری که آخر شب خسته و خورد برگردی خونه. مامان جان خسته چیه؟ من قول میدم امشب سر حال ترین شب زندگیم باشه. بعد هم اینکه مهمون خانوادگی دایی و اینا قرار بشیم تاریخ عقد و عروسی مشخص کنیم. سخت نگیر. بس دیگه نه یا خیلی راحت. خداحافظ. خداحافظ. حافظ جانم کاش امروز ها حداقل یه مرخصی میگرفتی. خب مرخصی برای چی؟ افتتاحیه میخواستیم برگزار کنیم که برگزار شد. این افتتاحیه بود؟ بذار اصلا ببینم کارم اینجا چجوری پیش میره. باش چشم مهمونی هم میگیریم. با من قرار نیای. نه قرار نیست نیام. میام کار دیگه زندگی شاد. اصلا یهو دیگه جوری کار پیشرفت نشد. حافظ اینجوری که حرف میزنی دل منو خالی میکنی. ما قرار نیام با هم زندگی کنیم. حرفا چی میزنی زشته. ببین من نمیتونم اینقدر با قطعیت به کار زندگیم نگاه کنم واقعا. تو هم یه ذره منعطف باش. نیستم. آخه اصلا ببین بحث میل من نیست.
این روش و زندگی من این شکلیه. تو دایی هم از اول باخبر بودی. الان نمیدونم چی شده که اینقدر به اون درمونگاه و کار من دارین ایراد میگیری. به خاطر اینکه تو داری زیاده روی میکنی. امشب که همه جمعن داره میری درمونگاه. چرا؟ چون مریض داری. نمیدونم تو دکتر اورژانسی اگه نری کسی میمیره اتفاق میفته. چقدر جدی گرفتی اون درمونگاه رو؟ میشه بس کنی نگار؟ چرا هر چقدر من بیشتر توضیح میدم تو بیشتر نمیفهمی؟ شب میبینم. ببخشید. خداحافظ. شده دعواتون شد؟ الهام من نمیتونم دو دقیقه با این حرف بزنم. همش بهش بر میخوره. چی گفتی مگه بهش برخورده؟ به خدا بهش هیچ نگفتم. فقط گفتم کاش امروز مرخصی میگرفتی اون درمونگاه یه روز میموندی. ناراحت شد. نگار جان حافظ فقط با تو که اینطوری نیست. من مامانم هم یه چیزی راجع به درمونگاه میگه سری بهش بر میخوره. الهام جون اینجوری که نمیشه. ما میخوایم برامون زندگی کنیم. یعنی زن و شوهر کلا با هم هیچ مشکلی ندارن. اینطوری نیست دیگه. بالاخره یه کسی کوتاه میاد. من بعد همش کوتاه بیام؟ چقدر داد میزنی نگار. نه اونم بعد کوتاه بیاد. کلا دوران نامزدی واسه همینه که آدم بیشتر همدیگه رو میشناسن. الهام تو چرا داری این حرفو میزنی؟ اون که پسرعمه منه. چقدر بعد زمان بگذره که من این آقا رو بخوام بشناسم؟ یعنی حافظ جز اون آدمیه که همیشه میشناختیش؟ حافظ همونه. همیشه همینطوری بوده. سرش تو کار خودشه. که تو که اینو باید بهتر بدونی. وقتی یه کسی هم از بچه که شخصیتش همینطوری دیگه کلن عوض نمیشه. به تو رو خدا قیافتا خوب بود. تو خوبی بابا؟ آره بابا علیه. ولی صورتت اینجوری نشون نمیده. نه خوبم. خوب؟ خوب عالی. شما؟ بله. ساعت؟ سلام آقا. سلام. مطب دکتر معتمدی رو می‌خواستم ببینم. درد دوم سمت چپ. بله. ببخشید. سلام. بله تشریف دارم. میلیون ضرر بالا آوردیم. گیر دو تا لامپ و چهار تا کاغذی. داداش حیفه. حیف 6 ماه عمرمون که تلف اینجا شد. بیا بیرون دیگه. آقا من الان 500,000 تومان از 100 تومان بدهی تو آوردم بیرون. بد کردم. بد نکردم که. وقتی که تو همین دیروز میگفت نبندینا اسپاگتی میگیره اینجا. بابا من خودم 10 بار نگفتم بازاری جماعت اهل اسپاگتی نیست. مطمئن بودم نمیگیره. خر بودیم نفهمیدیم بابا. یه بل نسبتم بگو بیشو. بابا من بودم. با خودم بودم. بابا من خر بودم. من زدم مغازه رو. بابا من نمیدونم اینجا پر چلو کبابی یه دونه اسپاگتی هم نیست. من موندم چرا کارمون نگرفت؟ من احمق بودم. عقلمو دادم دست تو. آخه کی تو بازار اسپاگتی فروشی میزنه؟ هیچکی. جز یه مش بیشعور عین ماها. تو بازار کسی اسپاگتی میخوره؟ همه دنبال آبگوشت و چل کبابه. بابا به خدا اینا زناشون اسپاگتی میپزن به زور میخورن. این دیوونه فهمید من و تو نفهمید. هر چی میکشم از دست توه. اومد تو موقع منو زدی برداشتی و بردی اینجا که ای کاش قلم پام میشکست و نمیومد. الان این سری رو من موقع تو زدم. دفعه قبل چی؟ خب پدر من کار دیگه یه موقع میگیره یه موقع نمیگیره. آره دیگه با چیزی نشده که فقط 100 تومن دادیم رفت هوا. آخه تو چی حالیت میشه؟ آره با کاسه تو خیلی حالیته. بابا اینو یه دقیقه ولش کن. الان یه 20 تومن به من بده. 30 تومن هم که موتور سامانه. من این چک اولو پاس کنم تا بعدیاش. یه لحظه تو چه گیری دادی به موتور من؟ آقا موتور وسیله کار منه. من از اولم مخالف اسپاگتی بودم. بی خیال شو دیگه آقا. اصلا رو من حساب نکن. مامانت حواسش به قرون به قرون مغازه است. من 20 میلیون تومان از صندوق بدم
بگم کجا رفته. آخه مگه برای کار شخصی من بوده بابا جان؟ حالا خوب خودت گفتی بیام اینجا اسپاگتی بزنیم بگیره، من ابزار فروشی رو جمع میکنم میام اینجا کار میکنیم، الان چی شدی؟ او حواستون رو جمع کنیم، به مامانتون میگیم رستوران بدون ضرر و زیان بسته شد، تمام. حله یه جعبه شیرینی هم میگیریم، شک نکنیم. بعد کی چک 100 میلیونی رو پاس میکنه؟ موتور تو پاس میکنه. بعد فکر کنیم. بابا شما که رگ خواب مامان دستته، بیا برو باهاش صحبت کن. میخوای برم به مامان رو بندازم دوباره داغ زمین و ماشینش تازه بشه، برای هزارمین بار چماقش کنه بکوبه تو سرم؟ آخه بابا جان، مامان بنده خدا هم حق داره دیگه، الکی الکی سر راه انداختن اون آژانس ماشینش و زمینش همه رو داد رفت، آخرش هم هیچ. بابا شما که میترسی بری با مامان صحبت کنی، بیا بریم با عمو رحیم صحبت کنیم. بیا بریم دیگه، برو رد کارت. بابا عمو رحیم ندار نیست که، به خدا شما بهش بگی بهت میده. رحیم توفم کف دست ما نمیندازه، 100 بار گرفتیم پس ندادیم، الان یه مدت من تماسش جواب نمیدم، الان چی زنگ بزنم بگم پول میخوام؟ آخه نیست، الان اونم دست به دهن مونده ما پول ببریم بدیم بهش. بابا خدا وکیلی ما سه تا مرد گنده خیلی زاییم، آخه 100 میلیون پول ما اینجوری توش موندیم؟ 3 نفر نه 2 نفر اصلا رو من حساب نکنید. آه ببخشید آقا سامان، معذرت میخوام، یادم رفت تو اصلا به حساب نمیای. بابا اول آخر باید بریم سراغ عمرایی، یا وقت رو تلف نکنیم. بابا اصلا ماشین بده من خودم میرم، به خدا هیچ راهی جز این نداریم، بده دیگه سویچو، بده من خودم میرم دیگه. بهش نگی. نه میرم بابا الان اونجا، بهش برمیگردم میگم بابا منو فرستاده بیام پول بگیرم. بابا حواسم هست دیگه، اینا مثلا از طرف خودم صحبت میکنن، بده دیگه سویچو. بو سیگار میدم. نه بابا بو اسپاگتی میدی، بده سویچو بابا جان. بابا سویچو بده دیگه. وایسا وایسا بابا سویچو. عزیزم پاشو پاشو خوب خیلی آقای دکتر، خواهش میکنم، اصلا تب و تشنج برای این بچه خوب نیست، خب اصلا تنهاش نمیذارید. خب بسیار خوب، حتما هم یک کارم میکنم. خواهش میکنم، خیلی مراقبش باشید. آقا کوچولو بیا قربونه. خیر ببینه دست شما عزیزم، نوشه جونه. ما هم اگه افغانی بودیم تا الان 100 دفعه کارمون راه افتاده بودا. زودتر از شما اومده بودم. بیا تو. برس درد دارم دکتر. آقا بیا بشین دیگه. کار دارم الان. کار دارم. آره بهت زنگ میزنم. زنگ میزنم. خداحافظ. خداحافظ. عجله داری قربونه. خب. یعنی اطفالت چی آخه؟ صبر نداری، از اول که ما داری قور میزنی. خدا رحمت درد نمیرم. باشه بابا صبر کن دیگه، چیکار کردی؟ نامردم چیز قرار کرد نفهمیدم چی شد. آها ببین قربونت کمتر بزن که وقتی میان میزنن میرم بفهمی از چی شده. تفریح میزنم دکتر. منم تفریح کار میکنم. آره دمت گرم. بیا ببین یه زخم ساعتی اصلا این کارا نداره. اگه میخوای اذیت کنی من برم. درد داره میسوزه دکتر. هیچ چیش نیه، زخم عادی ساده است. بی خودی آشوب نکن.
ببین میام دفعه قبلی اومدم اینجا تو دکتر بودی، چی شده الان تزریقات چی شدی؟ بعد الان یه دکتر پانسمون میکنه برات؟ نه اون که عشق است، ولی سوال بود برا. هیچی نیست. اصلا اونی که من دیدم این 17 تا بخیه میخواست کم کم بشه. دکتر تو هم اینجوری تفمالش کردی را؟ نه آقا من دکترم دارم بهت میگم دیگه. دوتا مسکن بخوری خوب میشی. مسکن فقط قوی بنویسه. دفترچه بیمه داری؟ یکی مرزه چی کله پاچه چی باشی؟ من چی دفترچه بیمه هم کجا بود آخه عشقی؟ حواست بهش باشه. ببین من این بخیه مخیه میخواستا. نه بابا یه زخم ساده از خودت هم میتونست اینو ببندی. دکتر اونی که داره میرسی کدوین قوی هم توشه؟ نه یه مسکن میرسیم برات برو همین داروخونه بگی ارزونم هست. مسکن؟ دکتر یه چیز بنویسی آروم که این داره میکشه دردش منو دکتر لامسته. آقا یه مسکن ساده است بخوری دردت آروم میشه دیگه. آروم میشه. بیا. سلام دکتر، من شرمندم به خدا. شما چرا آخه؟ نه با اشکال نداره، کار دیگه باید انجام بشه. شما ما رو بد عادت کردین ها. شما بد عادت نشید. خسته نباشید. خدا حافظ. برای شما تمام شده. رستورانداری هم کار بابام نیست. من بهش گفتم این اسپاگتی نمیگیره. حرف منو گوش نداد دیگه. کلاً مشکل بابات اینه که حرف گوش نمیده. عجوبه. نه عمو اتفاقاً اینجا خیلی روی این اسپاگتی وقت گذاشتیم. 6 ماه. ولی تهش همش شد ضرر. آخه بابای من به درد کار ساخت و ساز میخوره. نه اسپاگتی و رستوران و این حرفا که. هر کاری بخوای شروع کنی اولش باید از جیب بخوری. طبیعیه. آره عمو جان طبیعیه، ولی دیگه جیبم یه تایی داره دیگه. ولی اینم بگم عمو، اونجا کلن اسپاگتی جواب نمیداد. نه ببین به بابات سلام برسون، بگو بابا این برای یه سری به ما بزن، ما طلب اونا نمیخوایم بگیریم که دلمون تنگ شده. حالا جواب تلفن نمیدی، یه سری به بابا بزرگت بزن. پیرمرد یه کمالش خوب نیستا، بگو اینا رو بگیش. چشم. سلام. سلام عارف جان. ببخشی مهمان دارین؟ آشناس بیا، بیا خودیه، بیا بشین. بشین آقا هومن؟ بله بفهم. خیلی وقت هست ندیدمت آقا هومن. آقا رحمت خوب هست هم؟ فرخ. ببخشی من یادم رفت اسمش رو عوض کردم. حالشون خوب هست؟ داروهای بابا عزیزم گرفت. آه دست درد نکنه، همه رو پیدا کردی دیگه. دو سه تا داروخانه رفتم ولی جوش جور شد. خدا خیرت بده. من الان چکو می نویسم. 1 میلیارد ریال معادل 100 میلیون تومان. من اگه خودم نگم اشتباه می نویسم. 12-1 حامل بنویسم بیا به اسمش در بچه خودشون بنویسم. آه الان بقیهشم میارم برات که ترابل گرفتم سبک باشه. بشمار ببین درسته یا نه. و فقط این باندرولا رو بشمار که ببین درسته یا نه. خب داشتیم میگفتیم شکر خدا مغازه رو که دارین. آره هست حالا. آره همون مغازه که هست، ولی ما میخواستیم اگه این رستوران بگیره کلن ابزار فروشی رو جمع کنیم که نشد دیگه. با
راستش هم من توی این مغازه خیلی ضرر کردم، کلی هزینه تغییر کاربری و کلی هزینه دکور و کلی وسایل نو گرفتیم برای مغازه، ولی تهش مجبور شدم همو همه رو بردارم ببرم بازار به قیمت دست دوم مفت بدم بره. الانم همو به صاحب مغازه و یکی دو نفر دیگه بدهکاریم دیگه. با بدهی مال کاسبیه دیگه ها، خورد خورد کار میکنی پولو میدی دیگه، مشکل مونی. همون راستش من پس برای چک دارم، بعد هر چی این برمور زدم نتونستم پول جور کنم. ببین اگه اومدی از من پول بگیری باید بگم شرمندم و دستم خالیه. اصلا شما چرا عادت داری همش بگیری؟ یه بار بگو امو بخوام بدهیمو پس بدم. امو به خدا شرمنده ایم نشده، بابام اصلا دخل و خرجش با هم جور در نمیاد، الان اون مغازم خیلی خیلی هنرکاره بتونه خرج زندگیمونو بده. پسر جون تو ماشاءالله نزدیک 30 سالته، دیگه باید واسه خود یه کاری دست و پا کنی، آویزون بابات که نباید باشی. عمو جان دست شما درد نکنه، من آویزونم بابا، من کمک حالشم، من اگه نباشم اصلا اون مغازه نمیچرخه، شما که تو زندگی ما نیستید. عمو به هر حال من معذرت میخوام، پولی الان دستم نیست که بخوام تقدیم کنم، هر چی داشتم خرج این پروژه شده. بله عمو، شما که اینجا طبقه رو طبقه میذاری میفروشی میگی پول ندارم، بعد من موندم چجوری انتظار داری بابای من تو مغازه ابزارفروشی فکستانی پول داشته باشه؟ مگه من گفتم شما رستوران بزنی؟ چه ربطی داره عمو، من و بابام که نمیخوایم تا آخر عمر تو مغازه بمونیم. بابا میخوایم ما از یه جا بکنیم بلند شیم دیگه. باریکلا داداش، بلند پروازی باید حساب کتاب داشته باشه، هم ریسک داره هم هزینه. بله عمو جان، ولی شما هزینه بلند پروازیتون از جیب حاجی درآوردین، بعد بابای منو گور زدین دکش کردین تهران، خودتون رفیق افغانیت افتادید رو مال اموال حاجی. فایزه تو من زحمت کم بکن. به سلامت موازه باش، سلام هم بگیم. چشم، جبران بکن. خدا حافظ. بابات هنوز این مزخرفه رو میگه؟ مزخرف نیست عمو جان، بابام داره راست میگه. مزخرف عزیز من، بابات اگه جوهر و جنم کار کردن داشت پیش من علی جان میمون، کار میکرد عرق میریخت، الان برای خودش کسی شده بود. مگه شما گذاشتید عمو؟ کی نذاشت این کارو کنه؟ عمو آخه شما بیشتر از برادر خودت هوای اون علی جان رو داشتی، بابای من کجا این داستان میتونست باشه؟ اینجاشو درست گفتی اتفاقا. بله هوای علی جان دارم، چرا؟ کسی که با درو راسه جونم بهش بدی کمه. عمو نزن این حرفو، این حرفو نزن. اون رفیق افغانیت علی جون مثل بختک افتاده رو مالی که سهم بابای منه. این چرت و پرتا رو از کجا در میاری میگی با این سن و ساله؟ حاجی خدا بیامرز همونقدر که به من داد به باباتم داد، اون عرضه نداشت عزیزم. این رفیق افغانیم شریکمه، برادرمه، از همه شما هم بیشتر به فکر من بوده و هست. ادب داشتش، اسمش هم علی جانه. اما اتفاقا بابای من خیلی جنم کار کردن داشت، اگه اون علی جان حقباز اینجوری مغزتو شستشو نمیداد. از شکرون نهند، بزرگتر آدم رحمت باشه بچه همین عذاب در میاد دیگه، یعنی در تخته چفت همین، اینجوری بهت بگم. ولی بچه جون گوشاتو بکن، یه بار دیگه بیای اینجا حرف مفت بزنی دندون این تو نمیذارم. آخه بدبخت داداش خودتو ول کردی اومدی یه مش افغانی دور جمع شد. برو آخرت باشه. بابای من جرأت نداشت دست بابا من دست بابا بابا شما شما برو برو ایخ نزده ببینم بی غیرت برو گم شو. آقا چی شده؟ حالتا خوبه؟ آقا بخوری حالتا جا بیاید. آقای دکتر، بله. اون خواب افغانستانیه بود که دخترش ناراحتی قلبی داشت. خب؟
زنگ زد گفت داره میاد، هستیم دیگه. ای بابا، من خواستم برم. میخوایم بهش بگم نیاد؟ نه، میگیره افتاده، ولش کن، دستمال بهم بده. بفهم. آقا شما بر چی اینجا وایسادی؟ من دارواتو نوشتم، برو داروخونه بگی دیگه، الان میبنده. این پانسمانت هم فردا بیا برات عوض کنم. آقا دارواتو نوشتم چه؟ من مسکن نیستش که بر من نوشی. یه مش اسمارتیس نوشتی و من شمه بهت میگم درد دارم، یه مورفینی ترامادولی چیزی بنویس حداقل با ما یه جونی بگیری. مورفین و ترامادول بر چی باید برات بنویسم؟ همین مسکنی که نوشتم برو بگی دردت آروم میکنه. بیا اصلا نگیرم نمیرم اینجا. یعنی چی، برای چی اینجوری میکنی؟ آقا دکتر با من کاری نداری، من برم. نه خواهش میکنم بفرمایید. یا برو آقا، بیار سر صدا نکن، بیار خود خیرت بده. تعطیل اصلا آقا، آقای رئیس بابا، مگه اینجا مهد کودک یه تعطیل دادی کنی؟ کلیه خواستم از آقا، چه چیزی دیگه؟ تعطیل دیگه، برو آقا، چه چیزی بهش بگو دیگه، بگیرش بندازش بیرون، برو بیرون، برو آقا، برو بیرون، دستم داره درد میکره که برو بیرون. برای چی همه ترامادول میدین به من نمیدین؟ آقا من به کی ترامادول دادم؟ اگه کسی پرونده ترک داشته باشه براش مینویسم، مواد فروش که نیستم. دادیه دو تا دونه مورفینم برام بنویس. من برای چی برات ترامادول میگی؟ تعطیله، داره میگه تعطیله، برو بیرون. آقا یه مدت کودک تعطیله، برو بیرون دیگه. آقا من به کی مواد دادم؟ من نمیفهم شما چی میگی. بیا برو دنبال زندگی، اذیت نکن. برام قلام بیام میدی؟ آقا قلام که ما بیا، برو بیرون بابا. قلام کیه؟ قلام کیه؟ قلام اومدش اینجا گرخید، این سه روز پیش بهش ترامادول دادی، برای چی به من نمیدی؟ دروغ گفته بهت، برای چی باور کردی؟ جرأت داری جلو خودت چم بگی؟ زنگ زدم پلیس. آره یعنی بابا زنگ زدم به خودم، خط روزگارم پلیس. آقا عنایت، عنایت ببینم، برو بیرون، برو بیرون، من دارم بهت میگم برو بیرون. برو تهدید نکن، زنگ بزن پلیس. برو به هر کی میخوای بیا، برو بیرون. میام اینجا بعد میرم مادرتون اینجا به ازتون میشونم. ببین اگه ازتون نگرفتم خیر سرتون است. برو هر کار کردی اینجا گرخیدین بهش شدی. من چون خود زنگ تو سرم آدم حساب نمیکنی. آقا برو با هر دکتر تو آخرش یه کاری دست ما میدی بابا، چرا انقدر لفتش میدی؟ بذار بره دیگه. من نمیذارم بره. آره تو نمیذاری بره، همش داری میگی نمیدونم من کار دارم کار دارم. مگه دایتینا خونه تو منتظر تو نیستن؟ پس چرا اینجای تو؟ اون از اون خانومه، اونم از این. مگه تو کار تو بخیه زدنه؟ مگه کار تو پانسمان کردن آخه؟ روز به این بچه دفعه دومشه که آمپولیشو نزده. اگه تشنج کنه من همجوری ولش کنم برم؟ این هم اومده با دست تیکه و پاره میگه پانسمان کن، میگم تزریقات پانسمانمون تعطیله، نمیفهمه، داره ناله میکنه. چیکار کنم؟ ولش کنم؟ پزشک متخصص باید بشین الان اینجا پانسمان کنه، بخیه کنه؟ نمیفهمی روز به، نمیفهمی. من نمیتونم آقا از کنار درد مردم راحت بگذرم، اخلاق من اینجوریه. آقای دکتر یک سال اومدی اینجا، بابا داری پدر خودتو در میاری، چرا میخوای همه بشریت رو به تنهایی نجات بدی؟ یه چیزی واسه ما بذار. عنایت کجاست؟ من هرچی صداش میکنم. عنایت رفته یه کاری داره برمیگرد. همه هم امروز کار دارن، همه چی افتاده گردنه. بابا ول کن اینجا رو، برو دیگه. تو که داری میری اون بالا بالاها، بابا رفتی دست ما رو هم بگیر، ما رو فراموش نکنی. چی از دل من خبر داری؟ بابا بالا بالاهاش خودم معلوم نیست اونجا بمونم. چی داری میگی؟ شانس سر خونه تو زده، نمیفهمی؟ شانس چی؟ من تو اینجا تو خیر خیره زیر دین داییم. بابا دین کدومه؟ داری دومادش میشی، همه چیش مال توه. نمیفهمی دیگه، از حال من خبر نداری همینجور الکی حرف بزن. آی دکتر. بله. من دارم میرم. درو ببند. فقط درو نمیخواد قفل کنی. عنایت خودش میاد قفل میکنه. باشه. زودترم برو دیگه. برای چی موندی؟ من یه مریض دارم منتظرمونم. اون بیاد میرم. نه این معتاد دوباره دو تا گولاخ برداری بیاره اینجا. نه بابا حرف الکی میزن. برو خیلی راحت. کاری نداری؟ خداحافظ. شبت بخیر. خداحافظ.
نشانی چرا آخر ز حال دل بی قرارم ندانی کنارم باش که همسایه با درد این عشق نباشه بگو تا که در آغوش دردت